تیتر اول امشب: واکنش‌ها به موضع فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران درباره روح الله زم. رادیو فردا و ایران اینترنشنال گفتند او روزنامه‌نگار بود. فدراسیون میگوید نبود، اما اعدامش محکوم است. بنیامین نتانیاهو در جمع خلبان‌های نیروی هوایی ارتش گفته اسرائیل علیه تلاش‌های ایران برای ایجاد پایگاه نظامی در سوریه عمل می‌کند. و یک شرکت امنیتی اسرائیلی مدعی است موفق شده رمزنگاری برنامه سیگنال، یکی از امن‌ترین پیام‌رسان‌های جهان، را بشکند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران میگه روح الله زم بر اساس قوانین این انجمن روزنامه‌نگار شناخته نمیشه، امری که با اعتراض شماری از فعالان رسانه‌های اجتماعی و روزنامه‌نگاران روبرو شده. بخش فارسی فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران در دفاع از تصمیمش نوشته شماری از رسانه‌های فارسی مثل BBC، رادیو فردا، دویچه وله و ایران اینترنشنال هم روح الله زم رو مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز خطاب میکنن، نه روزنامه‌نگار. در واکنش تا اینجای کار ایران اینترنشنال و رادیو فردا در بیانیه‌هایی به صراحت اعلام کردند که آقای زم رو روزنامه‌نگار میدونن. اتحادیه ملی روزنامه‌نگاران بریتانیا و ایرلند NUJ هم در پاسخ به ایمیلی از ایران اینترنشنال موضع مشابه فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران گرفته. بعد اشاره کنم که در مطلبی که سال پیش در وبسایت خود فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران منتشر شده هم آقای زم با عنوان روزنامه‌نگار معرفی شده. آقای زم 22 آذر در زندان به دار آویخته شد. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ فرج سرکویی، نویسنده و روزنامه‌نگار در فرانکفورت آلمان. آقای سرکویی، چطور می‌بینید بیانیه‌هایی که فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران منتشر کرده؟ ببینید، دو تا مسئله رو باید کاملا از هم جدا کردن. متاسفانه این فدراسیون این مسائل رو از هم جدا نکرده یا نمیتواند بکند و من دلیلش هم میگم. البته مسئله اول این است که هر فردی حق دارد راجع به کارنامه حرفه‌ای کسان دیگر داوری بکنه. مثلا یک نفر میتونه بگه که از نظر من فلان کس روزنامه‌نگار نیست یا مثلا نویسنده نیست و دیگرانی باشن که بگن نه خیر اون روزنامه‌نگار هست، نویسنده هست. چنانچه مثلا ممکنه یک رمان منتشر بکنه، من به عنوان یک منتقد ادبی به عنوان نظر فردیم بگویم که این رمان نیست، پاورقی هست، یا مثلا این نویسنده نیست یا نویسنده خوبی نیست، یا انتقاداتی به کار رو وارد کنن. تا اینجا حق هر کسی است که نظر داشته باشه درباره افراد دیگر و نظر خودش رو هم بیان بکنه. اما وقتی پای نهاد در میان هست، یعنی ما اینجا داریم از یک نهادی که میگوید من نهاد روزنامه‌نویسان هستم و از آزادی رسانه‌ها و روزنامه‌نویسان و آزادی بیان میخوام دفاع بکنم. نهاد نمیتواند بر اساس نظر افراد تصمیم گیری بکنه. نهاد در واقع یک قواعد دیگری برای تصمیم گیری داره. یک نهاد نمیتونه به اصطلاح خودش رو شورای نگهبان به عنوان شورای نگهبان تلقی بکنه و مثلا تشخیص بده که کی صلاحیت این کار رو داره یا کی صلاحیت اون کار رو نداره، یا ما کی رو به عنوان مثلا میشناسیم یا نمیشناسیم. یک نهاد که میگوید من میخواهم مدافع آزادی رسانه‌ها و آزادی بیان باشم، چیزی که این فدراسیون ادعا میکنه، بایستی که از آزادی بیان همه کسانی که خود رو به اون سمت متعلق میدانند صرف نظر از نظریه این یا اون فرد دفاع بکنه. و به خصوص این یک نکته دومی که ما مثلا در پن انجمن قلم بین‌المللی یا در کانون نویسندگان همین بحثا رو داشتیم که چه کسی نویسنده است، چه کسی نیست، کی تشخیص میده، چه معیارهایی داره و غیره و غیره. اما اگر من یک نفر رو رمان نویس ندانم، اما او به دلیل نوشتن نظرات خودش و تخیل خودش دستگیر بشه، من دیگه این نظر فردیمو باید بذارم کنار، از حق آزادی بیان او به عنوان کسی که با نوشتن سر و کار داره دفاع بکنم. نهاد هم این، حتی هر فردی باید این کار بکنه. مثلا خیلی ها در مورد آقای زم از روز اول دفاع کردن از او و محکوم کردن رو بودن او رو، شکنجه او رو. خود منم همین کارو کردم در همین اینترنشنال چند بار. و بعد حالا از فرد هم که بگذریم میرسیم به نهاد. اینجا وظیفه نهاد سنگین‌تره. نهاد بایستی که دفاع بکنه. شما نگاه بکنید الان در مورد آقای زم ما در انجمن قلم بین آلمان که فقط مثلا مخصوص نویسندگان هست، که هم موقعی دستگیر شد، هم موقعی که رو بودنش، هم بعد از اعدامش مرتب اعلامی دادیم با دولت آلمان تماس گرفتیم، سعی کردیم فشار وارد کنیم چه. بنابراین مسئله این هستش که نهاد
فراتر از نظریه افراد هست و بعد نهاد اصولا حتی نظریه ارزیابی به اصطلاح کیفی رو باید بذاره کنار وقتی کسی به دلیل بیان دستگیر میشه یا با روده میشه، اعدام میشه، شکنجه میشه، چیزی که بنابراین این موضع فدراسیون اصولا موضعی است غلط و نادرست. حالا یک دلیل اساسی داره این کار. شما اگه نگاه بکنین اغلب نهادهای روزنامه‌نویسی در دنیا از آقای زم دفاع کردن، وقتی که دستگیر شد اعدامش رو هم محکوم کردن. مشکل این به اصطلاح فدراسیون این هست که بخش ایران چه در زمانی که در ایران بود و فعال بود چه اکنون در دست یک جناح از حکومت جمهوری اسلامی هست که این جناح در واقع بخشی از حکومتی است که قاتل رسانه هاست، بخشی از حکومتی است که کشنده نویسندگان هست و بعد این جناح نظریات خودش رو اعمال میکنه. من مختصرا بگم که در اون دورانی که در دوره اصلاحات به دلیلی که روزنامه‌های مستقل رو از بین برده بودن و ما روزنامه‌نویسان مستقل که سندیکا داشتیم، سندیکای ما رو از بین برده بودن و بعد به اصطلاح انتشار نشریات محدود شده بود به جناح‌های حکومتی و اصلاح طلبان. نشریات بسیاری داشتن و جوانانی که می‌خواستن در نشریات کار بکنن مجبور بودن در نشریات اینا کار بکنن. بعد اینا اومدن یه انجمن روزنامه‌نویسان درست کردن و بعد هم همین فدراسیون رو درست کردن و این سیاست نهادهای موازی هست، یعنی در برابر نهادهای مستقل نهادهای موازی درست بکنیم که کنترل و هدایتش در دست جناح‌های سیاسی باشه. الان هم در خارج کشور می‌بینیم که یک کسی که تمامی سابقه روزنامه‌نویسیش در داخل ایران محدود میشه به کار در یک ارگان حزب مشارکت اسلامی، یعنی یکی از جناح‌های حکومت اسلامی، یعنی به پروپاگاندا، به تبلیغات محدود میشه، اینو گذاشتن مسئول میز ایران و بعد هم و در واقع ما داریم میبینیم که این فدراسیون استقلال خودش رو از دست داده و فقط منبع اطلاعاتشو منحصر کرده به کسانی که وابسته به یکی از جناح‌های آقای سرکوبی، فرصت ما چون کم هست میخوام یه سوال دیگه هم حتما ازتون بپرسم. بعد اشاره بکنم که من سعی کردم با آقای حنیف مزروعی مسئول بخش فارسی فدراسیون روزنامه‌نگاران صحبت بکنم، گفتن اجازه ندارن کسی دیگری هم از این فدراسیون به ایمیل ها و تلفن های ما پاسخ نداد. ولی خیلی کوتاه اگر در یک دقیقه بخواید توصیف بکنید که به هر حال در این فضای جدیدی که شبکه‌های اجتماعی بخش قابل توجهی از اطلاع رسانی رو دوششون دارن در واقع حمل میکنن، تعریف روزنامه‌نگار در سال 2020 چه هست؟ من قبل از اینکه به این سوال شما جواب بدم ادامه حرفم بگم که یک نهاد صنفی منابع دریافت داده هاش رو به خصوص در جامعه ایران که حکومت مستبد هست به هواداران یک جناح حکومتی محدود نمیکنه، بلکه از منابع متعدد اطلاعات میگیره. و دوم اینکه اصولا اینکه یک نفر، من نمیدونم کسان روزنامه‌نویسان ایرانی که اعضای این فدراسیون هستن چگونه تحمل میکنن که یک کسی رو انتصاب بکنن که گویا از پدرش هم این چیز رو به ارث برده، یعنی یه نوع تمزیق آزادگی هم هست. این باید انتخابی باشه، روزنامه‌نویسان مستقل باید باشن، مستقل از همه جناح‌های حکومتی و روزنامه‌نویسان حرفه‌ای که سابقه حرفه‌ای داشته باشن و شناخت داشته باشن کارشون. اما در مورد پاسخ سوال شما، ببینیم فضای مجازی این بحث بسیار پیچیده است. الان در همه جا هم مطرح است، در انجمن قلم مطرح است نسبت این به اصطلاح فضای مجازی و نویسندگی یا روزنامه‌نویسی. در واقع فضای مجازی بعضی از تعریف‌های قدیمی رو به هم زده، اما و این یه بحثی است که من فکر کنم با توجه اینکه انگار وقتی هم دیگه نیست بگذاریم یه وقتی که واقعا بشه اونو عمیق بررسی کرد، و چون این جنبه‌های مختلف داره، پیچیده هستش و مثلا هم شکستن سد سانسور سرمایه و مطرح هست و دولت‌ها و هم شکستن سد سردبیری و اینکه کجا می‌شود به اصطلاح سردبیری رو در نظر گرفت و کار رو به سطح حرفه‌ای برکشید و کجا در فضای مجازی نام مستعار، نمیدونم اخبار جعلی که در فضای مجازی رایج است، نفرت پراکنی و غیره که در فضای مجازی متأسفانه هست، در همه دنیا هم هست. این مرزهای دقیقی است که باید راجعش صحبت بکنیم. اما وقتی که کسی دستگیر میشه و شکنجه میشه و اعدام میشه به دلیل بیان سخن، به دلیل بیان خبر، حالا ما میتونیم خبر رو جعلی بدونیم، درست بدونیم، ندونیم، اما به دلیل بیان خبر اون موقع باید از او دفاع بشه، صرف نظر از این که با اون موافق هستیم یا نه. ممنونم از شما. فرج سرکوبی در فرانکفورت آلمان. بحثی داغ هست و طولانی، میدونم که در برنامه‌های دیگر هم حتما به این موضوع خواهند پرداخت. ممنونم از شما. فرج سرکوبی در فرانکفورت آلمان. نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو گفته ارتش اسرائیل با جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش در سوریه مقابله میکنه. او در مراسم پایان دوره خلبانی حرف میزد، گفت که نیروی هوایی آماده واکنش در برابر هر خطری در هر زمان و مکانیه. بابک اسحاقی از اورشلیم با ماست. بابک، بیشتر بهمون بگو در مورد گفته‌های نخست وزیر اسرائیل.
بله، پیش از اون باید بدونیم که در چند روز گذشته به صورت یک نوع فضای آمادگی و همچنین اعلام هشدارهای گوناگون از طرف اسرائیل به سوی ایران ما اینجا می‌بینیم. فخریزاده چند وقت پیش کشته شد و سالگرد کشته شدن سلیمانی هم در آستانه اون هستیم. اسرائیل دست به یک سری عملیات هم زده. یک زیردریایی ارتش اسرائیل فردا در هفته گذشته از کانال سوئز عبور کرد و در راه خلیج فارس هستش. این یک عبور خیلی آشکار بود و یک پیامی را داشت در رابطه با جمهوری اسلامی ایران که اسرائیل آماده انتقام گیری ایران هستش. رئیس ارتش اسرائیل آویو کوخاوی هم دیروز به ایران هشدار داد که دست از پا خطا نکنه. نخست وزیر بنیامین نتانیاهو و وزیر دفاع بنی گانتز در مراسم افتتاح یک دوره خلبانی امروز پیام‌های تهدیدآمیزی را به ایران ارسال کردند. نتانیاهو گفتش که ما همچنان علیه ایران تلاش‌های متمادی خودمون را برای اینکه نتونه پایگاه نظامی در سوریه برقرار بکنه انجام میدیم. در این مورد هم سازش نخواهیم کرد و تهدیدات علیه ما به راحتی نخواهد گذشت و ما تصریح میکنیم هر کسی که بخواهد به ما آسیب برساند ما به او ضربه‌ای مهلک خواهیم زد. بابک اسحاقی در اورشلیم، ممنونم. همچنان در اسرائیل مهلت توافق دولت و مجلس برای تصویب بودجه دیشب به پایان رسید و در نتیجه مجلس منحل و تکلیف دولت آینده اسرائیل در انتخاباتی که 3 ماه آینده برگزار میشه روشن میشه. با منحل شدن مجلس قرار انتخابات جدید در 3 فروردین برگزار بشه. این 4مین انتخابات مجلس اسرائیل یا همون کنست در 2 سال اخیره. سرنوشت دولت آینده اسرائیل هم 3 ماه دیگه تعیین میشه، یعنی وقتی که یکی از احزاب اصلی اسرائیل در مجلس به اکثریت برسه یا ائتلافی شکل بگیره که بتونه دولت رو تشکیل بده. دولت فعلی اسرائیل ائتلافی از 2 حزب اصلی راستگرای سنتی یعنی لیکود به رهبری بنیامین نتانیاهو و آبی سفید به رهبری بنی گانتز و از چند حزب کوچکتر راستگرا و مذهبی دیگه هم تشکیل شده. در حال حاضر احزاب و جناح‌های سیاسی عمده در کنست اینا هستن که می‌بینید لیکود با 36 کرسی، همونطور که رو تصویر هم می‌بینید آبی و سفید 33 کرسی و احزاب دیگری که اینجا می‌بینید. همه اینها در حالی که پرونده فساد مالی نتانیاهو و همسرش در دادگاه در حال رسیدگیه و دولت اسرائیل گذشته از مشکل تصویب بودجه با بحران‌های دیگری هم مثل کرونا دست و پنجه نرم می‌کنه. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، الان مدت‌ها هستش که یک دولت باثباتی در واقع اسرائیل نداشته، همش سقوط کرده، دوباره انتخابات برگزار شده. چه چیزی میشه تصور کرد در انتخابات 3 ماه آینده؟ آیا تغییری در فضای سیاسی اسرائیل می‌بینید که بشه یک دولت باثبات‌تر بیاد سر کار؟ بله، احتمالش وجود داره، چون الان ما می‌بینیم که برخلاف در تفاوت با انتخابات گذشته الان یک حزب جدید راستگرا که اعضابش قبلا به خود حزب لیکود تعلق داشتن، حزب امید جدید به رهبری آقای گیدون سار الان تشکیل شده و اعضای گروه‌های میشه گفت اعضای راستگرای معتدل هستن که در حزب لیکود عضویت داشتن ولی از رهبری آقای نتانیاهو مایوس شدن و الان تصمیم گرفتن که یک حزب جدیدی رو تشکیل بدن و تا اونجایی که ما می‌بینیم الان نظرسنجی‌ها پیش بینی کردن که این حزب جدید میتونه حتی 20 تا کرسی برنده بشه که این میتونه کاملا میشه گفت تشکیل دولت رهبری آقای نتانیاهو رو و موفقیت ایشون رو برای تشکیل دولت در آینده زیر سوال ببره، چون این حزب جدید میتونه با احزاب دیگه به جای حزب آقای لیکود آقای نتانیاهو بتونه دولت تشکیل بده. پس الان واقعا میشه گفتش که ما الان شاهد یک معادله جدید هستیم در سیاست اسرائیل و انتخابات رقابتی خواهیم دید. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو، ممنونم. برنامه سیگنال به عنوان یکی از اهم‌ترین پیام‌رسان‌های جهان شناخته میشه و یک دلیل استقبال کاربران ازش رمزگذاری سرتاسری این برنامه است. همین باعث میشه تمام مکالمات متنی، صوتی و تصویری سیگنال به صورت محرمانه بمونه و هکرها یا نهادهای اطلاعاتی نتونن از این اطلاعات استفاده کنن. اما حالا یک شرکت امنیتی اسرائیلی ادعا کرده که تونسته پیام‌های سیگنال رو رمزگشایی کنه. محمود تجلیمر، کارشناس مخابرات و اینترنت از کلن آلمان با ماست. آقای تجلیمر، چه میدونیم چطور اصلا تونسته این شرکت رمزگشایی کنه؟
ببینید این ارتباط بین دو تلفن از طریق سیگنال چند مرحله داره. یک مرحلهش که روی تلفن شخص، یعنی لوکال روی خود دستگاه، یه بانک اطلاعاتی هست که تحت کنترل اندروید اون رمزگذاری شده. این رمز اونها تونستن بهش دست پیدا بکنن ولی به هیچ وجه کار تموم نشده. من این مسیری که خودشون توضیح دادن به تفصیل اون رو واقعا دنبال کردم و دیدم به جز این کار خاصی نکردن. ارتباط بین دو تا تلفن، در واقع ارتباط اینترنتیشون رمزگذاری جداگانه داره که بسیار محکم هست، اون رو نتونستن بشکنن. در این حال خود اطلاعاتی که در واقع مورد در توجه هستش اینجا، اون اطلاعات رو یک چیپ جداگانه روی سیستم اندروید، در واقع هاردوری جداگانه که تحت کنترل اندروید هم نیست و اون هم جداگانه رمزگذاری شده، اون هم نتونستن بشکنن. در واقع فقط یک کاری انجام دادن و یک اقراق میکنن، با اقراق دارن در این مورد صحبت میکنن. نه، سیگنال کماکان امنه. اگر واقعا در یک جمله بخوام من بگم، سیگنال امنه، مشکلی نیستش این نظر. ممنونم از شما محمود تجلیمر، کارشناس مخابرات و اینترنت از کلن آلمان با ما. خواهش میکنم. در آمریکا ترامپ مصوبه مشوق‌های مالی کنگره رو مورد انتقاد قرار داده و گفته در این مشوق‌ها کمک‌های مالی کافی برای شهروندان آمریکایی در نظر گرفته نشده. کنگره طرحی 900 میلیارد دلاری رو به تصویب رسونده که بر اساس اون به بسیاری از آمریکایی‌ها چکی به ارزش 600 دلار تعلق می‌گیره. اما ترامپ از اختصاص کمک به مراکز هنری و همینطور بعضی از کشورها انتقاد کرده و گفته باید به جای رقم به گفته او خنده‌دار 600 دلار 2000 دلار به افراد نیازمند برسه. آرش علایی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، چه هست در واقع دعوای کنگره و آقای ترامپ؟ در کاخ سفید همونجور که می‌بینید امروز هوای نیمه ابری و یه مقدارم کاخ سفید تزیین و گل‌آرایی شده. آخرین باری که خانم ملانیا ترامپ بانوی اول آمریکا این تزیین کریسمس رو انجام خواهد داد. اما آقای ترامپ دیروز یک ویدیویی منتشر کرد از اتاق بیضی در کاخ سفید و مورد انتقاد قرار داد. اون بسته حمایتی اقتصادی که وزیر خزانه‌داری خودش برای مدت‌ها با کنگره آمریکا و مخصوصاً با رهبران حزب‌های دموکرات و جمهوری‌خواه تونسته بود بالاخره این توافق رو به یک جایی برسونه. ایشون همونجور که شما گفتید بزرگترین گیری که داد به بخشی بود که 600 دلار کمک بلاعوض به خانواده‌های آمریکایی به هر فرد آمریکایی که زیر 75,000 دلار درآمد داشته باشه پرداخت میشه. ایشون گفت این رقم خنده‌دار هست، باید به 2000 دلار افزایش پیدا کنه و بعد یک لیست بلند بالایی خوند از اون چیزی که ایشون میگه که کمک‌های مالی به کشورهای خارجی یا برنامه‌هایی که اصلا ربطی به کرونا نداره و کارشناسان میگن که به نظر میاد آقای ترامپ سعی میکنه که با وجود اینکه حق وتو کردن هم نداره در مورد این بسته حمایتی اقتصادی، فشار به کنگره وارد کنه تا اینکه بتونه اون چیزهایی که میخواد به طور حداکثری از کنگره آمریکا بگیره. آرش علایی روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی. ممنونم. حسن روحانی امروز در جلسه هیئت دولت گفته درباره ویروس کرونا جای هیچ نگرانی نیست و بانک مرکزی و وزارت بهداشت در این زمینه برنامه‌ریزی‌های لازم رو کردند. خیلی از کاربران در ایران در روزهای گذشته با هشتگ واکسن بخرید از سیاست‌های جمهوری اسلامی برای تهیه واکسن انتقاد کرده بودند. بعضی کشورهای همسایه ایران واکسیناسیون کرونا را آغاز کردند. وزارت بهداشت ایران هم گفته در 24 ساعت گذشته 153 نفر جانشون رو به خاطر کرونا از دست دادن. در اروپا هم نگرانی‌ها در مورد موج جدید شیوع کرونا جدی‌تر شده. جمهوری چک اعلام کرده تمام فروشگاه‌های غیر ضروری رو تعطیل می‌کنه. بسیاری از کشورهای اروپایی هم مراسم کریسمس و سال نو میلادی رو لغو کردند. واکسیناسیون کرونا همزمان با شیوع نوع جدیدی از این ویروس که گفته شده قدرت سرایت بالاتری داره چند روزیه که در بعضی کشورها شروع شده. آمریکا حدود 10 روز پیش تزریق واکسن رو شروع کرده. سالمندان و کادر درمانی در اولویت هستند. طبیعتاً سولماز محدث پرستار که واکسن کرونا رو تزریق کرده از سیاتل در ایالت واشنگتن در آمریکا با ماست. خانم محدث، شما فکر می‌کنم یکی از معدود ایرانی‌هایی باشید که این واکسن رو تزریق کرده. اول در مورد تجربتون به ما بگید، چقدر نگرانی داشتید در مورد تزریقش و چقدر الان آرامش خاطر دارید که این واکسن به شما مسئولیت خواهد داد؟ سلام فردا جان، مرسی که من دعوت کردیم به برنامه‌تون. والا من اصلا ترسی نداشتم که بخوام برم بزنمش. خیلی مطمئن بودم که باید این کار رو انجام بدم و بزنم و یه شنبه صبح تماس گرفتم با ما، گفتن که بیایم و واکسن رو بزنیم و الانم فکر میکنم خیلی احساس خیلی خوبی دارم. البته سری دومش رو دوباره 10 ژانویه بعد بزنیم.
و چقدر به شما این اطمینان خاطر رو دادن به عنوان کسی که پرستار هستید در بیمارستان به هر حال کار میکنید که با زدن این واکسن عملا مسئولیت کامل خواهید داشت؟ هیچ وقت 100% نیست، چون بهت نمیگن که 100% تو مسئول خواهی شد، ولی بالاخره ما هم طبق پروتکل‌ها عمل میکنیم و اگر به ما بگن که این واکسن رو باید بزنیم، خب ما هم خیلی خوشحال میشیم که بزنیم و خیلی خوشحال هستیم که تونستیم بزنیم. سولماز مقدس، پرستار از سیاتل در ایالت واشنگتن، ممنونم از شما. مرسی از شما. نزدیک به 30 سازمان در زمینه دفاع از حقوق بشر با انتشار بیانیه مشترک خواستار دسترسی فوری مردم ایران به واکسن ایمن و مؤثر کرونا شدند. این سازمان‌ها در این بیانیه گفتند به نظر میرسه تحریم‌های آمریکا در انتقال پول برای خرید واکسن مشکلاتی به وجود آورده. این سازمان‌ها از جمهوری اسلامی هم خواستند که در مورد بودجه توزیع واکسن شفاف و مطابق با استانداردها عمل کنه. آزاده پورزند، پژوهشگر حقوق بشر از لندن با ماست. خانم پورزند، چه هست این درخواست‌ها و چقدر امیدوار هستید که دولت ایران گوش فرا بده؟ بله، البته من اینجا نمیتونم به نمایندگی از همه امضا کنندگان صحبت کنم، تنها از طرف بنیاد سیامک پورزند صحبت میکنم که یکی از امضا کنندگان هستش. این نامه برای ما به عنوان یک سازمان حقوق بشری از اون جهت اهمیت داره که در همونجور که شما گفتیم به چند نکته میپردازه. یکی قضیه تحریم های آمریکا هستش و اینکه حتی وقتی برای اهداف بشردوستانه برداشته میشه، بانک ها متاسفانه میترسن که به نقل و انتقال پول بپردازن و بنابراین این نامه خواستار این هستش که چراغ سبزی به وضوح از آمریکا به این بانک ها رسونده بشه که بشه کار نقل و انتقال پول برای این واکسن انجام بشه. نکته دوم و مهم، خیلی مهم برای سازمان حقوق بشری که ما هستیم این هستش که این نامه پرداخته به مسئله فساد مالی فساد جمهوری اسلامی و مسائل اقتصادی و اینکه این واکسن باید با اهتمام لازم و با استانداردهای جهانی به صورت همگانی پخش بشه در ایران و در پخشش و توزیعش تبعیض قائل نشه جمهوری اسلامی و با توجه ویژه به گروه‌های به حاشیه رفته و ستم دیده این کار واکسیناسیون انجام بشه. ممنونم از شما. آزاده پورزند، پژوهشگر حقوق بشر از لندن با ما. بالاخره بعد از 2 روز مرز بریتانیا و فرانسه باز شده، همزمان گزارش‌هایی از درگیری میان راننده‌های کامیون و نیروهای پلیس در بندر دوور گزارش شده. به دلیل مشاهده گونه جهش یافته‌ای از ویروس کرونا در بریتانیا، حدود 3000 کامیون در 2 روز گذشته در مرز متوقف شده بودند و اجازه تردد نداشتند. همکارم بهاره خدابنده از منسون در مرز بریتانیا و فرانسه با ماست. بهاره، الان شرایط چطوره؟ چقدر راننده ها الان خیالشون راحت شده که میتونن دوباره به سمت فرانسه حرکت کنن؟ فرداد، پشت سر منو نمیدونم چقدر توی این تاریکی میتونی ببینی، ولی کیلومترها کیلومتر در اتوبان‌های اطراف اینجا این کامیون‌ها همچنان پارک وایسادن منتظرن، برای اینکه درسته که مرز باز شده اما به این شرط که بتونن ثابت کنن که مبتلا به ویروس کرونا نیستن و بنابراین باید تست سریع کرونا رو انجام بدن. اشاره کردی 3000 کامیون الان این ور مرز همچنان گیر کردن. از این 3000 نفر تست گرفتن، تستی که حداقل 30 دقیقه طول می‌کشه جوابش بیاد طول خواهد کشید. بنابراین دولت بریتانیا خودش هم اعلام کرده که این مسئله روان کردن این ترافیک در واقع ممکنه 2-3 روز به طول بیانجامه. برای همین راننده‌ها که اغلبشون نه فرانسوی نه بریتانیایی، بیشترشون از کشورهای اروپای شرقی مثل لهستان یا اوکراین اینجا هستن، عصبانی هستن و امروز دیدیم نتیجهش رو که در نهایت با پلیس درگیری لفظی اتفاق افتاد. همین جایی که ما الان هستیم صبح با زدن بوق داشتن اعتراض می‌کردن که سریعتر این تست انجام بشه یا یه راهی پیدا بکنن که اینها شب کریسمس، شب عید بتونن با خانواده هاشون بگذرونن که این اتفاق به نظر نمیرسه که بیفته. برای اینها امشب رو هم در کامیون های خودشون توی این هوای سرد بدون دستشویی، بدون حموم درست حسابی مجبورن که سپری کنن. در مورد آخرین های ویروس کرونا در بریتانیا هم براش بگم که مت هنکاک وزیر بهداشت بریتانیا هم تقریبا 1 ساعت پیش در واقع اطلاعات آخری رو که داده در بریتانیا بیشتر از 700 نفر دیروز 740 نفر در واقع جان خودشون رو در 24 ساعت گذشته از دست دادن. گفتن که 1
گونه جهش یافته دیگه در آفریقای جنوبی پیدا شده که 2 موردش باز دوباره در بریتانیا کشف شده. میگن که این ویروس جدیدتر حتی سریعتر از گونه جدید قبلی که حرفشو زده بودیم گویا گسترش پیدا میکنه و بنابراین اغلب جنوب شرقی و شرق بریتانیا و همینطور جنوب غربی بریتانیا الان در محدودیت‌های شدید قرار دارند و دولت هر روز داره در واقع گزارش میده که چطور میخواد این گونه‌های جدید رو تحت کنترل در بیاره. ممنونم از تو بهاره خدابنده، همکارم از نزدیکی مرز فرانسه در بریتانیا با ما. لحظاتی پیش هم به آرژانتین اعلام کرد که واکسن روسی اسپوتنیک رو برای کووید 19 مورد تایید قرار داده. کشورهای مختلف واکسن‌های مختلفی رو دارن استفاده میکنن. در امارات متحده عربی گفتن تمام شهروندان این کشور میتونن از ویروس چینی استفاده کنن. ایران گفته خودش واکسنی خواهد ساخت. اینجا در بریتانیا هم همونطور که در جریان هستید واکسن فایزر مورد استفاده قرار میگیره. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی ما روز شنبه خواهد بود. تا اون هنگام بدرود.